اسمم عرفان اسماکه. به چنل من خوش اومدید. امیدوارم که روزتون عالی باشه و اینکه شباتونم درجه 1 و رویایی و حرفه‌ای اصلا نگم براتون. اومدیم کلیپ های خنده‌دار رو ببینیم، با هم یکم بخندیم، یکم حال و حوصامون، حالمون، اوضاعمون، همه چیمون با هم عوض بشه. ببینیم این کلیپ خنده‌دار چیه. قبل از اینکه این ویدیو رو ببینیم سابسکرایب و لایک و زنگوله بغل و همه چیزا رو بزن که یادت نره، اینا تکراریه. بریم سراغ ویدیو. ماشاءالله لیتس گو. برداشته با ماشین موزر جی زیر بغلش رو زده، خندش هم میقلقلکش میاد. مردی که چندش ان مزخرف. بعدی حلالت، دنبال رفاقت باشین، دنبال عشق باشین، دنبال اینه که اگر عاشقین دست کنین تو جیبتون بدین، نخواین تغییر بدین. واقعا سم بودیم. یه لگد زد به ماشین، همه چیزش ریخت پایین. حالا فکر کن پدرت هم باش بدبخت میشی. مثل برمان جاری بریزی، برایم پیک اجباری بریزی، قمو کسی کدنگی نمیشم، بدون مزه رنگونی نمازی که تا حالا دیدم. دست داد یا اول بس. بابا ولم کن، این شلوار الان جرم. قیافه بازنده رو فقط ببین. یا خدا. سلام، شما به ما بگین که چرا باید دست زنا رو بوسید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بالاخره باید از یه ذره شروع شد دیگه. دارم میکنم خصوص که مرد به این گندگی دوست میترزه. خواهد دوزدرت کنم. چی بود؟ خره چرا؟ چی کار داره میکنه؟ بوکسل کرده خره رو. باش شکسته. چی شده؟ خره رو داره این ور اون ور میبره. خنده‌دار نبود. چینی 我给院呢？啊，我可以超神了！ فقط اون پسر دختر آخریه که میپرن. یه بار دیگه ببینیم. 我给院呢？啊， ببین سن اولیه رو نگاه کن، هیچ عکس العملی نداره. نگاه شد اینطوری. اوه میخواد حرکت رو بزنه. یا خدا جونم در اومد اصلا. خانوما دخترانی که میگید پسرها کجا هم؟ چه سرگرمیه این شکست این اصلا دیگه آمردی چیکار میکنه؟ خیلی چاقه. چیه مولا پشته؟ پیغمبر. خب
این ویدیو رو دیدیم، امیدوارم که خوشتون اومده باشه. حتما چنل من رو سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم بزنید، دمتونم گرم. اگه ویدیو رو لایک بکنید که ممنونتونم میشم. تا ویدیو بعدی، تا روز بعد، دمتونم گرم. پیس.